سفر و گرفتن کارت پرواز برای استانبول. مسیرش خیلی پیچیده نیست ولی برای بار اولی ها یکم گیج کننده است. گیت شماره 35 تا 38 برای ما باز شده و دارم میرم که کارت پروازم رو بگیرم. بعد از اینکه بار رو تحویل دادیم، این بلیت رفت ما از تهران به استانبوله. حالا برسیم به استانبول هم بقیه رو براتون فیلم میگیرم و کاملا یه توضیح میدم که ما چجوری تیکت این بلیط‌ها رو خریدیم که برسیم به تورنتو. این هم مهر خروج تاریخ 31/2404. ما از خروجی سپاه رد شدیم. الان اومدیم داخل خود گیت ها. گیت ما شماره 13 ساعت 6:30 صبح هم پروازمونه. و اگه کسی هم اهل ورزش های دودی باشه این قسمت رو گذاشتم برای اینکه شما بتونید توش راحت سیگار بکشین تو فرودگاه. هم طبقه اول هست هم طبقه پایین. و حالا لحظه پرواز از تهران. با این پرواز رسما از ایران خارج میشیم. ما حدود 1 ماه قراره تو کانادا باشیم. سفری طولانی با یه مسیر تیکه تیکه که از همین حالا پر از تجربه است. هر بار که هواپیما بلند میشه یه حس خاصی میاد سراغم. انگار یه فصل تازه از زندگی شروع میشه. بزن بریم. یه لحظه نگاه کن. این کوه با اون قله برفیش خود آراراته. بلندترین کوه ترکیه است. ولی واقعیت جالبش اینه که از پنجره خونه‌های ایروان پایتخت ارمنستان خیلی واضح‌تر دیده میشه تا خود ترکیه. ارمنی‌ها کلی با این کوه خاطره دارن، حتی روی نشان ملی کشورشون هم عکسش هست. الان وارد آسمون ترکیه شدیم. از همین بالا میشه تفاوت رو حس کرد. یه کشور جدید، یه فضای دیگه و ادامه یه مسیر طولانی. اولین توقف ما استانبول، جایی که قرار داستان صرفه‌جویی با بلیط تیکه‌ای رو کامل‌تر کنیم. ما تقریبا بعد از 3 ساعت پرواز رسیدیم به استانبول. الان باید بریم چمدونامون رو تحویل بگیریم. نرخ این پرواز بود 9,200,000 تومان. حالا من باید برم بیرون، یعنی بریم پایین چمدونامون رو بگیریم، بریم بیرون و برگردیم بیایم. بعد که این مسیر رو بهتون نشون دادم یه مفصل بهتون کاملا توضیح میدم که چه خواستیم تصمیم بگیرید با بلیت غیر از شرایط ترانزیت مثل الان تیکه‌ای بیاین و دلایل مالیش رو کاملا براتون شفاف و بنابراین این مسیر ببینید. اولا یک بدونین که اگر بخواید مرحله خودتون پرواز داشته باشین به چه شکله. دو اینکه آیا این تفاوت هزینه اصلا توجیه این خستگی رو داره یا نه. الان فکر کنم از قیافه من که این مشخصه دیگه 3 ساعتی رو گذروندیم ولی خب حالا هنوز خیلی کار بود. به خاک استانبول این مرحله رد کردیم. ما الان وارد خاک شدیم. حالا دوباره از خاک خارج میشیم. بهتون نشون میدم چه خبره. این صحنه رو میگیرم برای خانمای کانال و آقایونی که اهل خرید کردن. دقیقاً پشت این فروشگاه در خروجی که شما بیایی وارد سالن خروج میشی به این شکل. ولی چون شما باید یه طبقه برید بالا کافیه که همین مسیر رو ادامه بدین. بیاین از همین تابلو هم متوجه میشین. برای اینکه بتونین خروج کنین باید برین یه طبقه بالا، سوار آسانسور بشین، از طریق آسانسور برسید طبقه بالا. این هم چمدونه ماست. دقیقا این 4 چمدون الان چمدونه ماست. حالا میرم بالا کارت پرواز ترکیشم میگیرم و اون قسمت هم کامل بهتون نشون میدم. از روی اطلاعات پرواز شماره پرواز شما باید بیاید زیر یه همچین تابلویی بتونی شماره پروازت رو پیدا بکنی که کانترت رو پیدا بکنی و بعد بری و بلیت جدیدت رو بتونی بگیری. ما برای اینکه بتونیم بلیتمون رو بگیریم زودتر میتونیم از دستگاه کارت پروازمون رو بگیریم بعد بتونیم بارمون رو تحویل بدیم. خب حالا به ترتیب اینجا باید کانادا رو انتخاب بکنیم. حروف الفبات کشور رو انتخاب کنیم. اسم جفتمون اومد، هم اسم حبیب اومد هم اسم من اومد. کابین بگیج که میتونن داشته باشن. حالا نکست رو بزنیم. هوای رضایی، اسکن پاسپورت، آیدی کارت. حالا این نکته‌ای که داره که اینی که حالا پاسپورت من رو همراه تلیه اسکن کنه که بتونه اطلاعات من رو هم بیاره بالا. این قسمت پایین بعد اسکن کنم.
حالا من مال طلایی، حالا ویزای طلایی. هم پاسپورت هم ویزام. نه دیگه مال تو الان فقط ویزا تو. حالا میتونم جاهایی که میتونم بگیرم مشخصه، زرد رو نمیتونم بگیرم، جایی که بازه سبزه احتمالاً. در نتیجه من میتونم مثلا برو پایین‌تر، کابین کامل‌تر میتونی ببینی الان. دم پنجره اصلا نداره. باز به پایین‌تر ببین نداره چیزی. unavailable MPT یعنی خالیه. اینم که سفیدا فوله، اینم سلکت شده. نه برم بالاتر، اینجا تک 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 داره و بیام همینجا برتمش که 47 ای و 47 جی پرینت بوردینگ پس. بیا هستم بلیط داره از این پایین میاد بیرون. خب اینم بلیط های ما برای تورنتو. مال تو، اینم مال منه. یه مشخصات بلیط ها هم ترجمه‌ای روش آروم میخونید که بلیط در واقع کانادامون. شماره پروازمون 17 است، 21 می ساعت 4:20 دقیقه. سیتمون 47 ایه، 15 و 20 دقیقه بوردینگ پسمون. ساعتی که چیز میکنه سوار میکنه. گروپمونم ننوشته. مقصدمون تورنتوه. همین دیگه، چیز دیگه خاصی روش نداره. گیت هم نزده. فقط باید بریم حالا چیزامون تحویل بدیم، پشت بارامون رو تحویل بدیم که پشت تیکتامون بخوره. برو بریم اینجا ببینید دقیقاً شما فرض رو بر این بذارید که از این در اونجا که شماره دو نوشته بیاین داخل، تمام آنلاین ترکیش این دستگاه ها جلوشونه. شما میتونین چیز کنین، بیاین و بلیتتون رو خودتون بگیرین. فقط باید برین پشت گیت چمدون رو تحویل بدین. به وقتی که به گیت H برسین، اینجا وضعیت دوباره ویزای شما رو چک میکنن. یه همچین صفی وجود داره که شما باید برسی و چمدون تو تحویل بدی و خداحافظ و دوباره سلام به تورنتو. بارهامون هم تحویل دادیم، اما در مورد اون موضوع مالی که هنوز نگفتم. اگه تا الان ویدیو رو دیدی که دمت گرم که داری نگاه میکنی، ولی حتما یه لایک و ساب بزن کانال رو تا من به تو بگم که چجوری میتونی 200 میلیون سیو کنی. مانیتور سرگرمی و اطلاعات پرواز ترکیش ایر به سمت تورنتو. واقعا این اولین جاییه که من دیدم که منو به زبان فارسی دارن. خب سرگرمیاش فیلم داره، تلویزیون زنده داره، برنامه تلویزیونی داره، موزیک هست، بازی، مواردی هم که فقط راجع به گیت های ادامه مسیر، مقصد بعدی و یه سری موارد که فقط در خصوص مسلمان خصوص اسلام زندگی و قرآن. حالا فیلماشو که ببریم، البته داشتم فیلماشو الان میبارم تو مانیتور خودم نگاه میکردم، خیلی محدود بودن. فیلم‌های جدید داره که 3-4 تا بیشتر نیست، فیلم‌های پرفروش، بندای جایزه و حالا انیمیشن داستان واقعی. من داشتم نگاه می‌کردم، خیلی جذاب نبود نسبت به بقیه فیلم‌هایی که حتی امروز صبح توی شبکه کابلی ماهان بود. ولی خب در هر حال یه لحظه خاص بعد از ماها برنامه‌ریزی بالاخره قدم میذاریم تو خاک پاک کانادا. سفر 27 روزمون از همینجا شروع میشه و قراره تمام لحظه ها رو با شما به اشتراک بذارم. بعد وقتی زمانی که وارد مرز کانادا میشین، شما باید وارد بیاین جلوی این دستگاه‌ها، اطلاعاتتون رو بزنین، ازتون خودش یه عکس میگیره، بعد بهتون یک کاغذ پرینت میده که شما میتونید تازه بریم پشت گیت و افسر مرزی شما رو ویزیت بکنه. میگن کار رو که کردن که تمام کرد. آخر ویدیو رو من میگم که به اسم من تموم بشه. تمام این صحبت‌ها رو که حبیب براتون گفت از اینجا شروع شد که من یه خفتی کردم، یه گافی دادم پارسال. حبیب گفت بیا بلیت کانادا رو بخری. من گفتم نه، بذار سال جدید میلادی شروع شه، پروازهای بیشتری باشه، قضیه تحریم پروازی ایران هم حل بشه، حتما با یه قیمت بهتر با یه ایرلاین بهتر میتونیم بریم. همین شد که تحریم‌های پروازی ایران برداشته نشد، سال جدید میلادی شروع شد
بلیطا گرونترم شد، دلارم ترکید و ما بلیط 70 میلیونی رو 8 میلیون 78 میلیونی رو قرار شد 200 میلیون بخریم. واقعا نمیدونستم باید چی کار کنم. نشستم یه ذره فکر کردم، گفتم که بیا برم تو بوکینگ. اصلا نمیدونستم این راه وجود داره. برم تو بوکینگ ببینم که بوکینگ چنده. به آژانس‌های خودمون اعتماد نکردم راست رو بخوایم. رفتم بوکینگ، دیدم فلایت بوکینگ برای ایران باز نمیشه. فیلتر شکنم روشن کردم، اپ بوکینگ رو ریختم، با در واقع یه آی پی از یک کشور دیگه وارد بوکینگ شدم. دیدم حالا فلایت باز میشه. پرواز ترکیش از استانبول به تورنتو دقیقاً مثل قیمت قبل، هیچ تغییری نکرده. پرواز تهران تا تورنتو هم هیچ تغییری نکرده بود. ولی اگه می‌خواستین ترانزیت بخرین، عملاً تهران به تورنتو رو بهتون 100 میلیون میفروخت ترکیش، به خاطر اینکه غیر از تهران به استانبول. تهران به استانبول، آره، 100 میلیون گرونش کرده بود، چون اون موقع غیر از امارات تنها کشوری بود که تنها پروازی بود که در واقع به تورنتو از ایران مسافر می برد. ما اومدیم چیکار کردیم؟ یه بلیت ماهان خریدیم از تهران به استانبول خروج زدیم، وارد خاک شدیم، دوباره اومدیم طبقه بالا، وارد شدیم، چکین کردیم با همون قیمت تقریبا، حالا با یه فاصله زمانی که اتفاق افتاده بود و من خرابش کرده بودم، با همون قیمت تقریبا بلیت استانبول تا تورنتو رو هم خریدیم. یعنی نفری 100 میلیون تومان افتادیم جلو. پس یادتون باشه اگه وقتی دیدین بلیتی که داریم میخریم برای مقاصدی که مخصوصا ترانزیتی هستن یا مستقیم میخوایم برین، حتما یه راههای میانبری هم هست چک بکنین. مشکلش فقط این بود که من برای بارامو تحویل میگرفتم و یه بار دوباره چکین میکردم. به زحمت 100 میلیونش میارزید. حالا اگه ویدیو رو دوست داشتی، تونست بهت یه آیدیا بده که راههای دیگر رو، راههایی که اصولا نرمال نیست، ممکن یه تفاوت و یه قلقایی داشته باشه، دنبال بکنی. و اگه فکر میکنی ویدیو واسه دوستان دیگه ای هم میتونه مفید باشه و به اونا هم چیز جدید یاد بده، حتما کانال ما رو سابسکرایب کن، لایک بزن. دقیقه بود. اشتباهی گفتم 8 دیگه. سلام علیکم. بیا خوابگاه دانشجویی گرفتم برات. حالا من 2 ساعت داشتم پوز میدادم تو دوربین، گفتم که این هتل ماست و نمیدونم فلان، خوابگاه دانشجویی.